دیوران عزیز 10 ایون سال 2025 می باشد. قرار داریم در باغ من دهه چهارباغ ناحیه ورسوب. این درختی که میبینید درخت بادام است. بادامی امسال باغمانم 4 ساله شد، 3 ساله شد میخواد. در این بادام من شفتالویی که به نهایت خوب است شفتالو پیوند کردم و علاقه سال دیگر میبندد. یعنی یک طرفی درخت بادام است، من بادام هایش بادامی کلان است، نمیدونم چه خیلی بادام میشود. این به نهایت کلان است. بسیار بستگی خاک سال دیگر بسیار میبندد. این نوع حال کو عجایبش این که بادام و شفتالو در یک درخت میشود. این پیوند جوی پیوند. شفتالو هم به نهایت شفتالو بهترین باید باشد، چون که من میوه در واقع من باید همه میوه بهترین باشد. بعد من در نتیجهش رو با شما گپ میزنم چگونه شفتالو و بادام سال دیگر میشود اگر نصیب باشد خدا خواهد.